سلام دوستان، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. ممنون میشم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت ازمون حمایت کنین. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. دوباره دعوا کردیم و قهر کردم. رفتم تو اتاقم و روی تختم خوابیدم. هیچ وقت دلش نمیخواست روی تختمون بخوابه. میدونستم روی تخت خواب نمیخوابه و روی زمین میخوابه و پیشم نمیاد. خصوصا حالا که قهر بودیم. ناراحت بودم و آروم اشک میریختم. اما نه اینکه دعوامون شده باشه، بلکه اینکه ارزششو پیش من از دست داده بود و تقریبا دیگه هیچ حسی بهش نداشتم. فقط دلم به حال عمر از دست رفته خودم و روزایی که به پای اون حروم کرده بودم میسوخت. سوزش و درد و قلب اذیتم میکرد. 2 قرص خوردم و روی تختم دراز کشیدم. شماره اون زن هرزه رو روی گوشیش دیده بودم. اگه داشت بهم خیانت میکرد، کوچکترین حقی که داشتم این بود که بدونم با کی داره بهم خیانت میکنه. سیم کارت جدیدی رو که خریده بودم روی گوشیم انداختم. بعد از چند ماه باید میفهمیدم شکم درسته یا نه. گوشی توی دستم داشت بوق میخورد. به زنی که با شوهرم رابطه داری زنگ میزدم، اما با شنیدن صداش خشکم زد. تمام لحظاتی رو که بهش شک کرده بودم از جلو چشام گذشت و گوشی از دستم افتاد. صدای نازکش از پشت تلفن به گوشم میرسید که میگفت الو الو ای مردم آزاد. بعدم گوشی رو قطع کرد. من موندم و یه دنیا شک و تردید. زن قوی نبودم، ولی خب چون تو اون مدت هیچ کس به حرفام اهمیت نداده بود و باورم نداشت، تصمیم گرفته بودم یه مدرک درست و حسابی جور کنم و بعد آبروشو ببرم. نازگل نگاشو به آرمین دوخته بود و براش اشوه می اومد. با اینکه قیافش خیلی هم بی‌نقص نبود، اما لوندی رو خیلی خوب یاد گرفته بود. آرمین پیشونیشو بوسید و گفت چشم، معلوم نبود. باز از دست داداش بیچاره من میخواست. چون آرمین تک پسر بود، هوای زنشو خیلی داشت. همیشه میگفت باید همتون باهاش خوب باشین و چون خواهر نداره باید براش خواهری کنین. خواهرام همشون ازدواج کرده بودن. فقط من دختر مجرد خونه بودم که منم اون زمان با یکی تو رابطه بودم. بهنام دوست پسرم بود و توی دوره همی با دوستای مشترکمون با هم آشنا شده بودیم. بهنام پسر خوب و خونگرمی به نظر می اومد. به شدت زبون باز بود که نشون میداد تو گذشته با دخترای زیادی وارد رابطه شده. با اینکه گهگاهی حسادت هم گل میکرد، ولی خب گذشتش برام مهم نبود و پیش خودم میگفتم همین که الان دلش با منه و عاشقمه، همین برام کافیه. 1 سال و نیم از ازدواج برادرم میگذشت و نازگل طبقه بالای خونه مادرم ساکن شد. کلن زن آزاد و بی قید و شرطی بود که همیشه تو مهمونی‌ها و دور همیا با دوستای سرگرم بود. برادرم هم اعتراض به رفتارش نداشت و میگفت همینجوری عاشقش شدم و پسندیدمش، پس باید همینجوری هم درکش کنم. راستش ما هم خیلی کاری به کارشون نداشتیم. خودشون میدونستن و زندگیشون. چون خونش همیشه تمیز و مرتب بود و همیشه با روی باز، حتی از مهمونایی که سر زده میرفتن خونشون استقبال میکرد، ما کاری نداشتیم و هیچ دخالتی نمیکردیم. فقط مادرم به خاطر حس مادریش گهگاهی بهش میگفت نازگل جان تو رو خدای بچه بیار. ولی نازگل عصبانی میشد و میگفت دیگه این حرفو ازتون نشنوم. آخه بچه برا چیمه؟ تازه اول جوونی و خوشگذرونیمه. مامانم هم که چند بار این حرفو زده بود و جوابشو شنیده بود، دیگه ادامه نداد. تا اینکه منم بعد از چند سال دوستی با بهنام تصمیم گرفتم ازدواج کنم. یه روز با خانوادش به خواستگاریم اومدن. خیلی خوشحال بودیم که داریم بعد از چند سال چشم انتظاری به آرزومون میرسیم. ولی درست همون لحظه اول ورودشون، وقتی چشم بهنام به نازگل افتاد،
صورتش در هم رفت و اخماش کشید تو هم. تا آخر شبم زیر چشمی نگاش میکرد. هر وقت ازش سوالی میپرسیدم اونقدر فکرش مشغول بود که اصلا متوجه سوالم نمیشد. اصلا نمیدونست باید چه جوابی بده. شک همون شب به دلم افتاد و تو دلم چنگ افتاده شد. بهنام که هیچ وقت اون چند سال هیچی به هم نمیریختش و اخلاقش تغییر نمیکرد. نمیدونم چی شده بود که اون شبی که باید خوشحال باشه تا اون اندازه مضطرب شده بود. همش گوشیشو نگاه میکرد و حال و روز خوبی نداشت. اولای مراسم فکر میکردم شاید از استرسه، چون خودمم واقعا استرس داشتم و همش دعا میکردم همه چیز به خیر و خوشی پیش بره و تموم بشه. اون شب هر طوری بود همه چیز به خوبی پیش رفت و مادر بهنام به خواهرای زنگ زد و اونا با چند تا سبد گل و هدیه وارد خونمون شدن. چند تا سبد پر از هدیه که یه سرویس طلای گرون قیمت بود و توی سبد دیگه یه پارچه گرون قیمت برای چادر عروس. یه دستم آینه و قرآن آورده بودن. خیلی خوشحال بودم. تو صورت هر کدوم از خانواده‌م هم نگاه می‌کردم. یه ذوق و شوق خاصی داشتن و میخندیدن. ولی چهره نازگل خیلی تو همو گرفته بود. تو چشاش که نگاه میکردم غم و ناراحتی رو میدیدم. فکر میکردم که یه حسادت ساده است. ولی یه مرتبه از وسط جمعیت رفت بیرون و بعد رفت طبقه بالا. من که نمیخواستم اون شبم خراب بشه و بعد به دلم راه بدم، پیش خودم فکر کردم شاید کاری براش پیش اومده. وقتی یه ساعتی طول کشید و برگشت پایین، چشاش سرخ شده بود و گونه‌هاش گل انداخته بود. حس می‌کردم باید خیلی گریه کرده باشه، ولی خب علتی برای گریه کردنش نمی‌دیدم. هرچی فکر می‌کردم که شاید داره حسادت می‌کنه، ولی پیش خودم می‌گفتم آخه به زمان خودش خانواده‌ام چیزی براش کم نذاشته بودن که حالا بخواد به من حسادت کنه. تا اونجایی که اشک بریزه و اینطور حال و احوالش خراب بشه. راستش نمیدونم چرا، ولی از زمانی که به دلم افتاده بود چرا نازگل اینطور رفتار میکنه، یه جورایی به دلم افتاد که با وجود نازگل آینده قشنگی در انتظارم نیست. به بهنام شک پیدا کرده بودم، چون 3 ماهی میشد که نامزد کرده بودیم. هر وقت بهنام میومد پیشم یه مرتبه نازگل مثل جن پیداش میشد و با 1 کیلو آرایش میومد مینشست جلوی بهنام و براش ناز و اشوه میومد. منم دلچرکین شده بودم، ولی به خودم میگفتم به زودی ازدواج میکنیم و همه چیز درست میشه. هر زمان که من و بهنام میرفتیم تو اتاق و با هم خلوت میکردیم، به یه رب نمیرسید که قبل از اینکه ما بهش اجازه ورود به اتاق رو بدیم یه دفعه در رو باز میکرد و میومد داخل. میدیدم یه لیوان چای یا یه بشقاب میوه یا چند دست لباس، بالاخره هر چیزی که فکرشو کنید رو دستش میگرفت و به اون بهونه میومد تو اتاقمون. حس میکردم اینا همش بهونه است و تمام تلاشش اینه که نذاره من و بهنام با هم تنها باشیم. ولی خب بازم حرفی نمیزدم و میگفتم چیزی به روی خودم نیارم. ولی نازگل دست بردار نبود. هر وقت همو میدیدن با چشاشون با هم حرف میزدن و من حس بعدی میگرفتم. منم چون تو اون زمان چیزی از بهنام ندیده بودم که باعث شک و تردیدم بشه، ترجیح میدادم به روی خودم نیارم و حرفی نزنم. عروسیمون نزدیک بود. من و بهنام دنبال بدوهای قبل از عروسی بودیم و همش با هم میرفتیم بیرون و خرید. هر بار نازگل از پشت پنجره طبقه بالا با حسادت و نفرت نگاهم میکرد. دلیل این همه ناراحتی و نفرتش رو نمیدونستم و نمیفهمیدم. حتی روز عروسیمون، همین که من و بهنام وارد سالن شدیم، تو چشاش نگاه کردم که پر از اشک شده بود. از میون جمعیت رفت سمت اتاق پرو. اون شبم یه لباس رنگ نباتی و روشن پفدار انتخاب کرده بود که منو هرس بده و شبمو خراب کنه. چند لحظه ای که گذشت دوباره به سالن وسط جمعیت برگشت. صورتش کاملا به هم ریخته بود و معلوم بود که چقدر گریه کرده. تمام مدت چشمش به من و بهنام بود و معلوم بود تو دلش چه آشوبی برپاست.
خواهرم که متوجه حال بدش شده بود و ازش پرسیده بود که چی شده، به خواهرم جواب داده بود که خیلی منو دوست داره و همدمشم و مثل خواهرش منو میبینه. حالا که قراره از اون خونه برم اینقدر به هم ریخته و ناراحته. من که ذره‌ای حرفاشو باور نمی‌کردم و خوب میدونستم منو به چشم همه چیز میبینه جز خواهر. کمتر از 2 ماهی از ازدواجمون میگذشت که برادرم خواست بهنام رو پاگشا کنه. به خاطر همین یه شب ما رو به خونه‌شون دعوت کرد. اون روز صبحش که داشتم کارامو میکردم بهنام صدام کرد و گفت امروز خیلی هوس باقالی پلو با گردن کردم. گفتم دیگه چه هوسی کردی؟ اونم خندید و گفت دلم حلوا و قیمم میخواد. منم خندیدم و گفتم باشه عزیزم، امری باشه، فردا حتما برات درست میکنم. انگاری بیار داری که اینطور هر روز یه چیزی بیار میکنی. هر لحظه هوس یه چیزی میکرد. بعدم دیگه ادامه ندادم و رفتم سمت کمد اتاقم. یه دست لباس برداشتم و پوشیدم و راه افتادیم. تو ماشین تو راه بودیم که صدای پیامک گوشی بهنام رو شنیدم. زیر چشمی به صفحه گوشیش نگاه کردم. اونم یه نگاه بهم کرد و لبخند زد. من و بهنام از این عادتها نداشتیم که روی گوشی هم حساس باشیم و مدام گوشی هم دیگر رو چک کنیم، یا حتی از هم نمیپرسیدیم که کی بود و چی کار داشت که بهت زنگ زد. ولی صدای اون پیامک عصبیم کرده بود و به هم ریخته بودم. ولی بازم حرفی نزدم تا برسیم. وقتی رسیدیم و رفتیم بالا هنوز چند دقیقه نگذشته بود که خواهرم و شوهر خواهرم هم اومدن بالا. وقتی با هم سلام و روبوسی کردیم خواهرم خندید و به نازگل گفت حالا ببینیم عروس خانم برا مهمونی پاگشایی چقدر زحمت کشیده. منم با لبخند گفتم راستش بهنام امروز ویارش گل کرده رو باقالی پلو و گردن، تازه هوس حلوا و قیمه کرده. بعدم دوتایی زدیم زیر خنده. دیگه کم کم وقت نهار شده بود. نازگل صدامون کرد که بریم کمکش تا غذاها رو بکشیم و بچینیم تو سفره. وقتی رفتم تو آشپزخونه و چشمم به غذاهایی که نازگل تهیه کرده بود افتاد، سر جام خشکم زد. درست همون چیزایی بود که صبحش بهنام بهم گفته بود هوسشو کرده. باقالی پلو و گردن و قیمه. دسرم حلوا کنار سماور تو آشپزخونه بود. راستش هیچ مدل تو کتم نمیرفت همه اون غذاها اتفاقی باشه. خواهرم هم یه جورایی هنگ کرده بود و همینطور به من نگاه میکرد. نازگل که دید سر جامون خشکمون زده خواهرم رو صدا کرد و گفت میشه دسر رو ببری سر سفره؟ بعدم سینی های حلوا رو داد دست خواهرم و گفت ژله ها رو از توی یخچال در بیار. بعدم رفتیم سر گاز و غذاها رو کشیدیم و بردیم سر سفره چیدیم. موقع غذا خوردن حسابی اشتهام کور شده بود، چون مطمئن شده بودم یه سر و سری با هم دارن. آخه مگه میشد درست همون 3 قلم چیزایی که بهنام چند ساعت قبل هوسشو کرده بود رو حالا نازگل همه رو آماده کرده باشه؟ حس میکردم زندگی که با 1000 آمال آرزو قصد ساختنشو داشتم نساخته رو سرم آوار شد. نازگل رو به بهنام کرد و گفت نمیدونم حلوام خوب شده یا نه. آخه اولین بار بود که حلوا درست میکردم. بهنامم خندید و گفت مگه میشه کاری که شما بکنین بد بشه؟ واقعا عالی شده. دستتون در نکنه. من خیلی حلوا دوست دارم. اون موقع که بهنام و نازگل در مورد حلوا نظر میدادن تو ذهن من و خواهرم یه چیزی میگذشت. ولی مادرم میگفت نباید حتی در این رابطه فکرشم بکنیم. میگفت به خدا گناه داره به زن داداشتون تهمت بزنین. بعد از اون روز چند باری گوشی بهنام رو چک کردم، اما چیزی دستگیرم نمیشد. تا اینکه یه روز که بهنام با دوستاش رفته بود استخر، برام یه کاری پیش اومد و مجبور شدم ماشین بهنام رو بردارم و برم بیرون. چند وقتی بود که مدام با هم بحث و دعوا داشتیم. تمام دعواهامونم به خاطر همین شک و تردیده های من بود. وقتی که سوار ماشین شدم هنوز استاد نزده بودم که حس کردم زیر صندلی ویبره میره. ویبره گوشی رو شنیدم. همون لحظه از ماشین پیاده شدم و
حسابی ماشین رو زیر و رو کردم. یه گوشی تو ماشین پیدا کردم که بهنام جاساز کرده بود. سری گوشی رو روشن کردم و شماره‌ای که روی گوشی بهنام دایی زنگ می‌خورد رو تو گوشی خودم وارد کردم. وقتی زنگ گوشی بهنام خاموش شد، هر کاری کردم نتونستم دیگه بازش کنم. هم به گوشی رمز داده بود و هم اثر انگشت. خیلی عصبی شده بودم. برگشتم داخل خونه و منتظر اومدن بهنام شدم. تا شب لعنتش میکردم. شب که شده اومد یه جر و بحث خیلی شدیدی با هم کردیم، ولی فقط سربسته مثل سریای قبل. فقط وانمود میکردم که بهش شک دارم و هیچ چیزی از گوشی که تو ماشین پیدا کرده بودم نگفتم. بعد از یه جر و بحث مفصل رفتم تو اتاق و روی تختم دراز کشیدم. همینطور که فکرم مشغول گوشی و شماره‌ای که به هی زنگ میزد بود، یه مرتبه به ذهنم رسید که به اون شماره زنگ بزنم. گوشیمو برداشتم و شماره‌شو گرفتم. بعد از زدن چند بوق گوشی وصل شد. صدای آشنای نازگل تو گوشم پیچید. الو، الو، بهنام جان تویی؟ چند باری که الو الو کرد هیچ جوابی ندادم. یه مرتبه با عصبانیت گفت اگه نمیخواستی حرف بزنی پس چرا زنگ زدی؟ مطمئنم که خودتی، چون جز تو کسی این شماره رو نداره. با هم قهر نکن دیگه. به خدا قول میدم فردا حسابی از دلت در بیارم. وقتی هنوز نازگل داشت ادامه میداد دستام لرزید و ضربان قلبم به شدت بالا رفته بود. آخه واقعا باورم نمیشد. نه اینکه فکر کنین که جا خوردم، فقط هنوز درک این که بهنام و نازگل تا این حد پست و خیانت کار کرده باشم تو کتم نمیرفت. نمیدونم چه وقت و چند لحظه بعد از شنیدن حرفاش گوشی رو قطع کردم، ولی بعد از چند دقیقه که گذشت با همون خط به خط من که تازه گرفته بودم و نمیدونست خط منه زنگ زد، ولی من جوابشو ندادم. دلم نمیخواست بفهمن که از رابطهشون با خبر شدم. باید اول یه مدرکی پیدا میکردم که بتونم هم به خودشون هم به بقیه ثابت کنم که اینا با هم رابطه دارن. چون اگه مدرک درست و درمونی نداشتم که بتونم ثابت کنم، قطعاً هم برادرم هم مادرم حرفامو قبول نمیکردن و یه جورایی چون مدتی بود بهشون شک کرده بودم میگفتن خیالاتی شدم. حالام دوباره همون حرفا رو تحویلم میدادن. یه لحظه دلم به حال برادر ساده و بیچارم هم سوخت. پیش خودم گفتم آخ ای برادر ساده من، چقدر راحت این دوتا مار خوشخط و خال هر دومونو فریب دادن. از روز بعد تصمیم خودم رو گرفتم که فقط سعیم این باشه که دستشون رو کنم. روز بعد رفتم یه GPS خریدم و شب که بهنام خوابید رفتم تو ماشینش جاساز کردم. چند روز مرتب چکشون میکردم که دیدم خبری نیست، تا اینکه یه روز که داشتم گوشیمو چک میکردم از حرفاشون متوجه شدم که انگار خارج از شهر رفتن. همون لحظه بدون معطلی به برادرم زنگ زدم و گفتم سریع خودتو به هم برسون، کار واجبی دارم، زود بیا. همینطور که منتظر بودم تا برادرم برسه با گوشیم چکشون میکردم تا اینکه بالاخره برادرم رسید. سوار ماشین شدم. هرچی برادرم میپرسید باید کجا بریم خودم هم هیچ جوابی نداشتم که بهش بدم. فقط هر لحظه خیابون به خیابون آدرس میدادم و میرفتیم، تا اینکه بعد از یه مسیری که رفتیم به یه تفریحگاه رسیدیم. برادرم ماشینشو پارک کرد و رفتیم پایین. سریع به سمتشون رفتم. بهنام و نازگل زیر یه درخت روی چمنا با هم نشسته بودن و قلیون میکشیدن. برادرم تا چشمش بهشون افتاد نفسش جوری بند اومده بود که فکر میکردم هر آن سکته میکنه. هر طوری بود برادرم رو کنترل کردم و بهش گفتم اول باید چند تا عکس و فیلم ازشون بگیریم که چطور زیر درخت نشستن و دل دادن و قلوه گرفتن که مدرک داشته باشیم. بعدن اینجوری نمیتونن زیرش بزنن و انکار کنن. چند تا عکس و فیلم گرفتم و بعد به سمتشون رفتیم. بهنام و نازگل
با دیدن من و برادرم رنگ از صورتشون پریده بود و زبونشون بند اومده بود. فقط از جا بلند شدن و تا خواستن بیان و برامون توضیح بدن که چه خیانتی به ما کردن و زندگیمون رو به آتیش کشیدن، برادرم رو به هم کرد و گفت بیا بریم. دلم نمیخواد حتی برای آخرین بار چشمم تو چشمای هرزش بیفته و صدای نحسش به گوشم بخوره. من و برادرم برگشتیم و سوار ماشین شدیم. مستقیم رفتیم و هر دومون ازشون شکایت کردیم. موقع ثبت طلاقمون من همه مهریه و نفقه و حق و حقوقی که بهم تعلق میگرفت رو ثبت کردم و قرار شد همه رو تمام کمال از بهنام بگیرم. ولی نازگل بدون هیچ حق و حقوقی در سکوت و تاریکی کامل از برادرم جدا شد و وجود نحس و نجسش را از خانوادمون بیرون برد. بهنام و نازگل با این کارشون 2 زندگی رو از هم پاشیدن و بعد از جدایی از ما، اونا که از قبل عاشق و دلباخته هم بودن رفتن و به هم رسیدن. فقط این وسط من و برادرم موندیم و یه جای خنجری که تا ابد روی قلبمون ماندگار شد. همراهان عزیز، در صورتی که مایلین تجربه و زندگی شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه، از زیر همین ویدیو و با سابسکرایب کردن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله اولین نفری باشین که از سرگذشت‌های دوستان با خبر میشین. دوستان عزیز، مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنین و به همون دلگرمی میدین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مندین، از زیر همین ویدیو گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. تا سرگذشت و تجربه واقعی بعد شما عزیزان رو به خداوند میسپارم. خدا یار و نگهدارتان.